با درودهای ایران دوستانه و همه شما بینندگان عزیز برنامه پالیتیکس، من بهمن جلی، مدیر مرکز مطالعات ایران در کانادا، امروز با یک برنامه دیگر از پالیتیکس در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم هر کجا که هستید حال همه شما عزیزان خوب باشه، هفته خوبی رو هم پشت سر گذرونده باشید. برنامه های پالیتیکس روزهای سه‌شنبه ساعت 9 صبح کالیفرنیا، حدود 8:30 شب به وقت تهران، از طریق شبکه جهانی تلویزیون کانال 1 به صورت زنده برای شما عزیزان پخش میشه. باز پخش برنامه رو از طریق کانال یوتیوب تلویزیون کانال 1 و با یک روز فاصله از طریق کانال یوتیوب مرکز مطالعات ایران میتونید پیگیری بفرمایید. قبل از هر چیز از تمام ایمیل های پر از محبتی که ارسال میکنید و از نکته بینی های دقیقی که دارید و نظرات خودتون رو با ما در میون میذارید شخصا ازتون سپاسگزاری میکنم و امیدوارم که در زمان مناسب بتونم به تک تک ایمیل های شما پاسخهای مناسب رو بدم، ولی سعی میکنم حتما در طول برنامه ها به صورت غیر مستقیم بخشی از پاسخ سوالاتی رو که شما مطرح کردید رو بگنجونم و به هر صورت این کمک رو به شما بتونیم بکنیم. هدف اصلی ما اصلا در مرکز مطالعات ایران و از این برنامه پالیتیکس این هست که وسایل و امکاناتی در اختیار شما قرار بدیم که شما خودتون بتونید سه تا کار رو انجام بدید. اول از همه تشخیص بدید خبر واقعی رو از خبر جعلی، ساختگی، فیک نیوز. چه خبری واقعیه، چه خبری فیک نیوزه. دوم، اینها رو طبقه بندی بکنید، خبرهای واقعی رو خودتون تصمیم بگیرید. خبر مهم کدومه و خبرهایی که کمتر مهمه در زیر اون رده‌بندی بکنی و سوم اون سه چهار خبر صدر اون لیست خودتون رو خودتون بتونید با آگاهی و دانش خودتون تجزیه و تحلیل بکنی. مصرف کننده این کارشناسان خودخوانده تلویزیون‌های معلوم الحال لندنی نباشید و خوشبختانه نتایج خوبی هم ما تا الان شاهدش بودیم. فقط امیدوار هستم که این آگاهی رو شما کمک بکنید که به دوستان شما هم ما بتونیم منتقل بکنیم. یعنی این امکانات و آگاهی رو که شما به دست میارید خودتون هم فعالانه این رو با دوستان و نزدیکان خودتون به اشتراک بذارید، اونها رو هم تشویق بکنید که همین شیوه رو انجام بده. ولی امروز چند خبر مهم هست که باش لازم هست که یه مقداری دست و پنجه نرم بکنیم. گاهی اوقات این اخبار فقط اون نوک قله کوه یخ هست، اونم یه مقدار خیلی کوچکش، و برای اینکه شما بتونید به عمق این خبر شما پی ببرید واقعا یک نگاه ژرف و دقیقی لازم هست داشته باشید که این خودش یک تلاش خاصی نیاز داره این کار انجام بشه. و در کنارش یک سری اخباری هم شما در طول هفته میبینید که اینها اسباب هم یادآوری یک سری خاطرات براتون میشه و هم اسباب این میشه که چشمتون باز میشه به اینکه واقعا چگونه بعضی از میخواستم بگم انسانها، نمیتونم اینها رو اسمشون رو انسان بذارم، چگونه بعضی از افراد، اشخاص هم نمیتونم بگم چون اینها اصلا شخصیتی نیستن که بهشون اشخاص گفته بشه و اشخاص جمع شخصیته. شما یه نفره میگید که این یه شخصیتیه که یک مسائلی رو این در خودش داشته باشه.
واقعا یه سری افراد یک حرفایی میزنن خوبم هست. من اتفاقا علارغم اینکه وقتی این صحبت رو میبینم یا میشنوم به حسرت ناراحت میشم، ولی از سوی دیگه خوشحالم میشم که اینو خودشون رو نشون میده، اون نهاد و طبیعت واقعی خودشون و اون گروهی رو که اینا بهش وابسته هستن و دائم تبلیغشون رو میکنن نشون میده. شما از طریق همین طبیعت این افراد میتونید به اون طبیعت گروه اینها هم پی ببرید. دکتر امیر اسلان افشار متاسفانه در روز جمعه در فرانسه به دلیل ابتلا به بیماری کرونا فوت کرد. ایشون یکی از قدیمی ترین دیپلمات های برزیده وزارت خارجه ایران بودن و آخرین رئیس کل تشریفات دربار شاهنشاهی. این دو تا نکته خیلی مهمه. این شما وقتی آقای دکتر امیرحسن افشار رو نگاه میکنی، طرز نشستنش، طرز صحبت کردنش، طرز بیان مطالب، اون فرهنگ لغاتی که دکتر امیرحسن افشار استفاده میکنه در صحبتهای روزمرهش، این همه بازگو کننده اینه که شخصیت هایی که در طول دوران پهلوی برای سازندگی و آبادانی مملکت تربیت شدن و به استخدام دولت در اومدن چگونه افرادی هستن. یعنی شما دکتر احمد حسن افشار رو نگاه میکنی متوجه میشید که اون سیستم چه سیستمی بوده. ایشون نشان دهنده و نماینده اون سیستمی که درش کار میکرد، هم در داخل دولت که وزارت خارجه بخشی از دولت، نخست وزیر رئیس دولت بوده، و هم در داخل حکومت نهاد پادشاهی ایشون رئیس کل تشریفات دربار میشه در یکی از سخت‌ترین شرایط. و هم جدای از همه اینها اون شخصیت انسانی خودش، که یعنی یک فرد بعد از گذشت 40 و چند سال احدی هم نیست که دیگه بیاد به ایشون اعتراض بکنه چرا نظرتو عوض کردی، یا چرا الان این حرفو میزنی، یا چرا این مسائل رو این گونه بیان میکنی، چرا دروغ درقاتی داستانها میکنی، چرا میای به دروغ خودت رو یه جوری تعریف میکنی که من رفتم به پادشاه، حالا چه به رضا شاه کبیر چه به محمد رضا شاه پهلوی، گفتم که این گونه بکن آن گونه بکن. این یه صحبت هایی که واقعا اون افرادی که آگاه باشن هم به پروتکل دربار، هم مثلا به شخصیت رضا شاه بزرگ و یا پادشاه فقید آگاهی دارن که این صحبت ها چیزی به جز دروغ افسانه سازی نیست. دکتر امیرحسن افشار یکی از سفرای برجسته و شناخته شده دولت شاهنشاهی ایران در تمام اروپا و سازمان ملل بوده. سفیر دولت شاهنشاهی در آلمان غربی بوده، سفیر دولت شاهنشاهی در اتریش بودن، سفیر دولت شاهنشاهی در امریکا بوده، رئیس شورای حکام سازمان بین المللی انرژی اتمی بوده، 40 سال جمهوری اسلامی داره کار میکنه به حساب خودشون دیگه. ما مردم که میدونیم داره خرابکاری میکنه، اونا میگن ما داریم کار میکنیم. ما کار داریم تا کار، یه موقع کار میکنید سازندگیه، یه موقع کار میکنید در راستای نابودی و خرابکاری. دوران پهلوی هم 50 سال بود، دوران رضا شاه پهلوی 16 سال بود.
یک دیپلمات شما نشون بدید در داخل این دولت و حکومت جمهوری اسلامی تولید شده که بتونه با یکی از دیپلمات های دوران پهلوی اصلا قابل قیاس و مقایسه باشه. مثلا ولایتی رو شما میتونید با یک نفر از دیپلمات های دولت شاهنشاهی مثلا قیاس بکنید. مم جواد خان آقای خیلی ظریف مریف، چه به لحاظ شخصیت، چه به لحاظ صحبت، چه به لحاظ حرکت، نشستنش، برخوستنش، راه رفتنش، صحبت کردنش، خنده های دلغک معابانه کردنش. در بین کارشناسان سیاسی خارجی ما وقتی صحبت میکنیم، یکی از نکاتی رو که به عنوان جوک اصلا همیشه از این یاد میکنن اون صحبت های دلغک معابانه شه، بهش میگن جوکر، دلغک. یه دیپلمات که دهنش رو باز نمیکنه اونجوری اون حرکات از خودش نشون بده. آقای دکتر امیرحسن افشار فوت کرد. یک بخشی از تاریخ گویای مملکت ما در روز جمعه گذشته خاموش شد. من فقط دو سه نفر دیگر رو میشناسم که تقریبا در همون رده های آقای دکتر افشار بودن و همون سابقه خدمت رو هم در دولت شاهنشاهی داشته، چه در وزارت خارجه چه در وزارت خونه های دیگه. آقای دکتر امیرحسن افشار جدای از رابطه خانوادگی که با ایشون ما داشتیم، همیشه به عنوان یک الگو و استاد، چه در طرز رفتار و بیان و چه در طرز میهندوستی و درستکاری، یعنی دو خصوصیتی که 5000 سال در تاریخ ایران همیشه به این دو خصوصیت تاکید شده، درستکاری و میهندوستی. درستکاری و میهندوستی هم هیچگاه در طبیعت شما شکل نمیگیره مگر اینکه شما یک افکار نیک در نهادتون گذاشته شده باشه. این افکار نیک توسط پدر مادرتون در خونه ها بهتون آموزش داده شده باشه و پرورش پیدا بکنه. یه مسئله علمی، افسانه نیست. آیه آمدن از آسمان هفتم بهشت و اینها نیست. از کسی هم که از ته چاه داره در میاد یه داستانی رو بگه نیست. علم شخصیت و طبیعت انسان تا سن 9 سالگی ساخته میشه و بعد از اون فقط پرورش پیدا میکنه. و عوامل محیطی هم درش تأثیر داره، به جز محیط خانواده، چون هم پدر و مادر از اون عوامل محیطی، یعنی زندگی اجتماعی، برنامه های حکومتی، برنامه های رادیو تلویزیون، مجله، روزنامه، سینما که نگاه میکنن درشون تأثیر میذاره، هم خود اون بچه ها که میشنن برنامه های تلویزیون و برنامه کودکان رو نگاه میکنن. من میشستم برنامه کودک نگاه میکردم در تلویزیون، شاهنامه خانی، هفته یک بار مجله کیهان بچه ها برای من میومد و در اون کیهان بچه ها ما داستان ها با افسانه های ایران باستان رو میخوندیم. دائم تاکید بر میهن پرستی و نیکوکاری و درستکاری بود. بچه های الان هم متاسفانه خودشون مقصر نیستن، همین چیزایی که میبینید در اختیارشون قرار میگیره. و بعضی از افراد که این طبیعتشون 180 درجه مخالف طبیعت افکار ایرانیه، 180 درجه مخالف اون
گفتمان و فلسفه ایرانگراییه، اون گفتمانی که تبدیل به جهانبینی میشه، اون گفتمانی که الان گفتمان برتر و پذیرفته شده بین شما سیاوشان ایرانی، گفتمان ایرانگرایی که به قدری جمهوری اسلامی رو به وحشت انداخته که نه تنها خودشون داخل خودشون الان دارن تبدیل میشن به ایرانگرایی. یعنی کم بوده فردا مثلا خود خامنه ای هم بیاد بگه من ایرانگرام، بعید نیست این از این جانوران اسلامی این چیزها بعید نیست رخ بده، تا عوامل وابسته بهشون به علاوه صادراتی هاشون، صادراتی های انجمن اسلامی که تا دیروز در اونجا ذوب شدگان در ولایت سید علی بوده، پرتاب میشن به خارج، پاشون هم از هواپیما پایین نیامده، امکانات آنچنانی در اختیارشون قرار میگیره که باعث اصلا نه تعجب خنده دوستان میشه که حداقل خب این یه مقدار پنهانتر انجام بدید، اینقدر آشکار شما اینها رو در جلوی چشم افراد قرار میدید، خب متوجه میشن اینا کی هستن چه هستن. این آدمی که تا دیروز انجمن اسلامی ذوب شده ولایت فقیه بوده، بودجه میگرفته، بودجه میگرفته از سید خندان، سید شکلاتی، محمد خاتمی که روزنامه های اصلاح طلبی در دانشگاه ها چاپ بکنه، جاسوسی بر علیه من دانشجو بکنه. ما متنفر بودیم از اینا، ما اسم اینا رو گذاشته بودیم آنتن، کارشون بود خبرچینی، اصلا پیشرفتشون در خبرچینی بود از ماها و بادمجون دور قاب چیدن و چاپلوسی از رؤساشون. همون رو وقتی به بیرونم پرتوب شدن ادامه دادن، الانم به یک جایگاه و مکانی برای خودشون رسیدن. اینها رو در دانشگاه ها میبینید، اینها رو در این تینک تنک های ساخته شده توسط گلوبالیستا میبینید، در اونجا حقوق های بالا هم دارن دریافت میکنن. جدیدن هم میبینید تلویزیون های معلم الحال لندنی اینا رو میارن. از 3 سال پیش اول شروع شد، 4 سال پیش، از 4 سال پیش اول شروع شد اینا رو آوردن. اون مجری واقعا بی سواد این تلویزیون ها تقصیری هم نداره، خب میدن دستش یا تو اون گوشه تو گوشش بهش میگن چی بگو، اصلا اون طرف تو گوشی به این داره میگه اینو بگو، اینم همونو تکرار میکنه، خرج زندگی هم داره باید کرایه خونه شو بده دیگه، اون دیگه براش اصلا مملکت و میهن و ملت و اینا اهمیتی نداره. ملت کیلوی چنده؟ ایران کجاست؟ لندن دارم زندگی میکنم، باید مای خدا پوند کرایه خونه بده، نونو به نرخ روز باید بخورم. شنید میدونید کیری کرد که میگه نونو به نرخ روز باید بخوری، چنانم به نرخ روز داره میخوره، قرار داده 150,000 دلاری در سال با وزارت خارجه امریکا، صدای امریکا بخشی از وزارت خارجه امریکاست. اینها رو میان معرفی میکنن به عنوان شما که از طرفداران پادشاهی و شاهزاده هستی، جلال خاله این آدم تا دیروز ذوب شده در ولایت بود، حالا شده طرفدار این آدم، رو شما معرفی میکنی به عنوان طرفدار سیستم پادشاهی، طرفدار شاهزاده. همه این آدمایی که در این 40 سال صحبت کرده، یه نفر اینا رو شما ازشون اسم ببری. حالا جدیدن همینا رو آوردن، شما که از مبلغین ایرانگرایی هستید، مبلغین ایرانگرایی مگه صبح شده در ولایت میتونه یه های مبلغ ایرانگرایی بشه؟ کدوم ایرانگرایی؟ بعد نمینید میاد صحبت میکنه، ما اصلا از شاگردان استاد طباطبایی در ایران بودیم، ایرانگرایی رو ما اصلا از طباطبایی یاد گرفتیم.
من هیچ حرفی در مورد آقای طباطبایی نمیخوام بزنم، مثلا در شأن این برنامه نیست در مورد این گونه افراد صحبت کرده. همینقدر فقط بهتون میگم خودتون متوجه بشید که این مثلا در چه حدی شما باید قرارش بدید. شما یه نفر رو میبینید میارن یهویی میکننش مهران مدیری، یادم احمقه که نیست که، مثلا یه خصوصیات از خودش باید نشون بده، یه چیزی از خودش باید داشته باشه نشون بده که بتونه به اونجا برسه. بنابراین آدم نادان و بیخرد و اینهایی نیست، مشکلش هم اونجاست، چون این دقیقا میدونه که این کار رو نباید بکنه و با علم به این که این کار اشتباه و خلافه میاد انجام میده. فرق میکنه با اون آدمی که آگاهی نداره و میاد یک عملی یا حرفی رو میزنه. اینا میدونن و با علم بر این که این کار غلطه میان و اون کار غلط رو انجام میده. هر چقدر اون مهران مدیری رو شما در هر کجا قرار میدی، بعد شهاب حسینی رو میارید قرار میدی، این طباطبایی هم در همه جا قرار میده. استاد ایرانگرایی حالا خوب بود حداقل تا همینجا نگه میداشتن، طرف اومده در تلویزیون لندنی میگه استاد طباطبایی اصلا مؤسس ایرانگرایی بوده. طباطبایی مؤسس ایرانگرایی بوده؟ ممکنه برای تو و امثال تو طباطبایی استاد ایرانگرایی بوده؟ که همینطور هم هست، بوده. برای من و امثال من دکتر فریدون آدمیت استاد ایرانگرایی بوده. من از دکتر احمد تفضلی ایرانگرایی رو یاد گرفتم که اربابای تو در زمان رفسنجانی در 1375 زمانی که قرار بود آخرین کتابش رو ادبیات زبان فارسی پیش از اسلام ادیتش رو تموم کرده بود با دوستش همکارش یک ایرانگرای دیگه، یه استاد ایرانگرای دیگه دکتر ژاله آموزگار خداحافظی میکنه از دانشگاه تهران، میاد بیرون از دفترش، کتاب رو با خودش میذاره تو ماشین که فردا صبح میره پیش ناشر کتاب رو تحویل بده و کتاب چاپ بشه. هیچگاه به خونش نمیرسه، ساعت 12 اونیم از دانشگاه تهران خارج میشه، میره به سمت شمیران که خانش در اونجا بوده، هیچگاه دیگه به منزل نمیرسه. جسدش رو پیدا میکنه، پشت ماشین کنار چوب انداختن جسدش رو. افسر پرونده، افسر اداره آگاهی به خانواده میگه نمیذارن من کار بکنم. جناب سرهنگ به من گفتن پرونده رو ببند. این یه سرقت بوده. پول جیبش رو میخواستن بزنن، درگیر شدن، زدن کشتنش. من بهش میگم جناب سرهنگ پس چرا ساعتشو کیف پولشو بر نداشتن ببرن اگه سرقته؟ چرا فقط زدن کشتنش، پاشو شکوندن، چاقو زدن کشتنش؟ و من میگه پرونده رو ببن. 1375 قبل از تمام اینایی که شما الان میشنوید، قتل‌های زنجیری، قتل‌های زنجیری بعد از دکتر احمد تفضلی انجام شده. دکتر احمد تفضلی این گونه به قتل میرسه. در کلاس‌هاش من یکی از شاگردان ایشون بودم. استاد من و همکاران و دوستان من افرادی مثل دکتر احمد تفضلی هستن که تو و اربابای تو به قتل رسوندن. که بعد تو حالا با بیشرمی بیایی بگی که طباطبایی مؤسس ایرانگرایی بوده. کدوم ایرانگرایی؟ که ایران و اسلام در هم ممزوج شده. ایرانگرایی
همون ناسیونالیسم ایرانیه که ناسیونالیسم ایرانی از مذهب شیعه جدا نیست، اینها در هم ممزوج شده. حالا شما بیا تعریف بکن ممزوج شدن چه هست. این هم ذوب شده، این تو که در رهبرت ذوب شدی، ذوب شده در ولایت. دوست و همکار نزدیکش دکتر رضا مظلومان، دکتر کوروش آریامنش که در فرانسه کارهای مبارزه با جمهوری اسلامی رو در سطح بسیار بالاتری، در سطح فرهنگی داشته ادامه میداد. همون کارهای دکتر احمد توسلی در ایران رو دکتر رضا مظلومان که اینا با هم همکارم بودن، دوستم بودم، هماهنگم با هم کار میکردم. اینطور نیست که دکتر احمد توسلی یه جزیره سرگردان بود، دکتر رضا مظلومان جداگانه برای خودش کار میکرد. همه تیم بود، مثل الان که هنوز تیمه. و به دلیل همین قتل‌ها و کشتارهایی که انجام دادی دیگه این کار به صورت شبکه‌ای انجام میشه، نمیان سازمانیش بکنیم که شماها نتونید باوری رو به قتل برسونید. دکتر رضا مظلومان رو هم یکی از ماموران وزارت اطلاعات رو میفرستن بره در آلمان خانه فساد درست بکنه، بعد در یه جایی با دکتر مظلومان ملاقات بکنه، خودش رو معرفی بکنه، من استاد دانشگاه بودن، مدرک و همه چیزم براش جعل کردن، نشون میده اینا من استاد دانشگاه بودن. ببینید جمهوری اسلامی چه بلایی سر من آورده، من اومدم اینجا خونه فساد باز کردم تو آلمان که دکتر رضا مظلومان دلش برای این بسوزه و این اعتماد بکنه. اطرافی ها میگفتن میومد تو مهمانی ها جد و آباد هفت پشت خمینی و خامنه ای رو اونجا براتون رژه میبود. همین آدم مأمور بعدی از تهران میاد، دو نفری با هم دیگه میان شب در خونه دکتر مظلومان میزنن در فرانسه و میگه که من ناگهانی اومدم فرانسه، اجازه میدید امشب اون پلو شما بمونی و بعد در منزل به قتل میرسوننش. اونها رو به قتل میرسونن که اون وقت تو صادراتی بتونی بیای بگی که طباطبایی مؤسس ایرانگرایی، که بعد رفیق تو رائفی پور همین هفته گذشته در 11 بهمن ماه بیاد بره در جلسه و بگه که ایران و اسلام در هم ممزوج شده. بذارید از روی خودش من اصلا براتون بخونم که این چه میگه. ما برای چه با اسرائیل و آمریکا دشمنی داریم؟ رائفی پور میگه ما برای چی با امریکا و اسرائیل دشمنی داریم؟ از خودتون سوال بکنید. برای اینکه ما به انسانیت اهمیت میدیم. انسانیت مذهب شیعه جعفری اثنی‌عشری، یعنی شما تا ایمان نیاری که امام 12 از ته چاه میاد بالا، سوار اسب سفید میشه تا زانوی اسبش تو خون میره، اگر این اعتقاد نداشته باشی شما انسان نشدی، هنوز حیوانی، برای همین میتونم مثل گوسفند بزنن سرتو ببرن. مراحل جماد، نبات، انسان، اینا رو باید طی کرده باشی. این وقتی میگه انسانیت اهمیت میدیم، منظورش من شما نیستیم، منظورش خداشون است، صبح شدگان در ولایت هم اونا انسانن، من شما انسان نیستیم. ما چرا با اسرائیل آمریکا دشمنی داریم؟ چون ما با انسانیت اهمیت میدیم، امریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها به اقتصاد و بازار آزاد. میان یه عده از ما میپرسن آقا ما برای ایران داریم میجنگیم یا برای اسلام داریم میجنگیم؟ بعد از اینکه تمام کاسه‌پوزه‌هاشون رو توی سوریه و عراق به هم زدن، افسانه وصل کردن دریای مازندران به دریای مدیترانه رو هیچگاه نتونستن عملی بکنه، عمق نفوذ استراتژیک سید علی خامنه ای از دم تخت خوابش تا دم دروازه های در بیتش، بچه ها میان سوال میکنن دیگه.
ما برای چی داریم میجنگیم؟ ما برای ایران داریم میجنگیم، برای اسلام داریم میجنگیم، ما داریم چی کار میکنیم؟ شما که میگفتید ما داریم میرم اونجا که جنگ تو ایران انجام نشه، بیرون ایران داریم میجنگیم، زن و بچه های عراقی ها و سوریه ها رو میکشیم که تو ایران به ما حمله نشیم. چه منطقی شما میتونی این رو اصلا برای خودت حل و فصلش بکنید؟ میگم بماند. اصلا این سوال غلطی است. این چه سوالی میکنی؟ این سوال غلطیه. اسلام و ایران یکیه. اسلام و ایران در هم ممزوج شدن. ایران رایفی پور میگه، من نمیگم، رایفی پور میگه. اون رفیق صادراتیش که میاد میگه طباطبایی مؤسس ایرانگرایی استاد من بوده، تو تلویزیون معلوم حال لندنی اینا رو میگه. ایران مثل گلدانی است که گل محمدی اسلام را در خودش جای داده است. حالا سر این که این گل گل محمدیه یا این گل خارخاسکه، اون دیگه میشه بحث کرد، ما وقت اون بحث را نداریم. و این گلدان، گلدان قصبیه، اومدی تصرف کردی غنیمت اسلامی حسابش میکنی؟ یا یعنی اینکه نه، این گلدان خودت ساختی، ساخته دست توه. شما که دست 40 سال به جز خرابکاری و نابودی چیز دیگری نداشتی، کجا ساخت و ساز کردی که ولی میگی این گلدان رو تو ساختی، که ایران رو تو ساختی، که بعد حالا مدعی بشی ایران یه گلدانیه که گل اسلام رو در خودش جای داده و محافظت میکنه؟ اسلام در این گلدان رویده شده است. دروغ میگه البته، اسلام اصلا در گلدان ایران رویده نشده. 1 میلیارد مسلمان در جهان، ازشون بپرسید اسلام در کجا رویده شده، به شما بلافاصله میگه با انگشتم نشونش میده. روزی چند بار نمیدونم اینا به همون سمت اینا دعا میخونن دیگه، نماز میخونن. به سمت تهران که کسی رو نمیکنه نماز بخونه، که میگه در ایران رویده شده. خجالت هم باقی داد، دروغگویی هم یه حدی بالاخره برای خودتون رعایت بکنید. به همین دلیل مطهری میاد کتاب مینویسه، خدمات متقابل اسلام و ایران. بعد میدونی که بلافاصله با هم میایم یخش رو میچسیم. خب مردک مطهری اومد همین حرفای شما رو اون زمان میخواست بزنه و کتاب نوشت خدمات متقابل اسلام و ایران. لذا اسمش اگه بشه کتاب گذاشت، یه جزوه نوشت خدمات متقابل اسلام و ایران. ولی خلخالی هم اومد کتاب نوشت. کتاب خلخالی رو چرا نمیگی؟ خلخالی حاکم شهر انقلاب و نماینده ویژه روح الله خمینی بود. خلخالی تو کتاب چی نوشت؟ مگه خلخالی نیمد نوشت کوروش لواطکار بود؟ و تا حالا میایید در مورد خدمات اسلام و ایران صحبت میکنی و اون آقای احمدی نژاد هم به تأکید و سفارش افرادی که بهش یاد میدن دیگه دست از مهدویگری برداشته، میاد میسته در جلوی عکس مقبره کوروش، کوروشنامه براتون میخونه، براش کوروشنامه نوشتن بیاد کوروشنامه بخونه. اصلا هم اشاره نمیکنن که خلخالی اومده همچین کتابی نوشته. هنوز این کتاب داره چاپ میشه، هنوز هم بین طلبه هاشون پخش میشه. و حداقل برو اون کتاب رو جمعش بکن. یا آقای احمدی نژاد به این رفقات که یاد گرفتن الان بیاد بگن ایرانگرایی صحبت بکن، بهشون بگو آخه حداقل برید یه مقدار مطالعه بکنید، ببینید ما خودمون در از 40 سال چه خرابکاریایی کردیم، چه مطالبی در مورد ایران و تاریخ ایران و فرهنگ ایران نوشتیم، ما چه چیزایی در مورد خیام گفتیم، چه چیزایی در مورد کوروش گفتیم، چه چیزایی در مورد رضا شاه گفتیم، چه چیزایی در مورد آخوندزاده گفتیم، چه چیزایی در مورد کرمانی گفتیم، چه چیزهایی در مورد اندیشه های
روشنفکرانه عصر مشروطیت گفتیم، چه چیزایی در مورد دکتر فریدون آدمیت گفتیم، چگونه رفتیم دکتر احمد تفضلی رو با چاقو تو خیابون به قتل رسوندیم، چگونه رفتیم دکتر رضا مظلومان رو، کوروش آریامنش رو در فرانسه به قتل رسوندیم. بعد بیا واسه اونجا برای خود کوروش نامه بخون. بعد شما میبینید صادراتی هاشون برای اینکه این ممزوج بودن ایران و اسلام رو دهم قاطی بکنه، یه آدمی میشه مثل آقای بهنود. حالا مثل اینکه اصلا شما اگه توییتر نزنی دنیا کنفیکون میشه، مثل اون زمانی که روسا داشتن میمدن حمله میکردن به ایران، فتلیشو برنش شد دست زد به این کمرش، من شمشیرم انیام میکشم، همه این بادم چون دور قابچی هاشون آخونده پایین واسده بودن که جنگ رو شروع کرده بودن، پریدن جلو، قبله عالم سلامت باشد، شما دست به شمشیر نبرید، شما اصلا دست بشه، شما دست به شمشیر ببرید دنیا کن فیکون میشه، شما بسپریدش دست ما، ما خودمون میریم ترتیب روسا رو میدیم. رفتن ترتیب روسا رو دادن، نصف مملکت رو دادن رفت. این آقای بهنود هم همونی دارم. آقا سید علی شما اصلا دست به نیام نیاور، دنیا کن فیکون میشه، غمت نباشه، من اینجا هستم، من بسپرش دست من، من الان میام میگم که دکتر امیرحسن افشار که بود، او نمونه یک دولتمرد، دولتمرد، یک دولتمرد دلسوز، وفادار و مطیع، مطیع به پادشاه. نه آقای بهنود، دکتر امیرحسن افشار یک فرزند ایران زمین که اعتقاد به میهن پرستی داشت بود، که نه اینکه دلسوز بود، درست کار بود. شما میتونی دلسوز هم باشی ولی چپاول هم بکنی مثل همینا. آخ دلم میسوزه برای این بچه ها بدون کفش دارن راه میرن، ولی حالا این مال من این مال تو. یه جوکی بود در شأن برنامه نیست، ولی اون قدیم این جوک رو همیشه مطرح میکردن، طرف میره بنیاد مستضعفان که ببینه اینا چیگونه دارن برای مستضعف این غنایم اسلام رو تقسیم میکنن، پشت در میشنفه میگه این مال من این مال تو این مال مستضعف، این مال من این مال تو این مال مستضعف. میگه بابا خدا پدر مادرتونه بیامرز، من اصلا تو اتاقم نیستم، سهم ما رو میدی. در باز میکنه میبینه این دوتا آخونده نشسته، یا آخوند یا آخوند کت شلواری، پولا رو داره تقسیم میکنه، این مال من این مال تو. شستش هم یه کاری میکنه میگه اینم مال مستضعف، این سهم مستضعف. دلسوزی هم میکردن دیگه، هنوز هم دارن دلسوزی. مگه همین الان این آخوندهای کت شلواری دلسوزی نمیکنن؟ دلسوزی که مسئله رو برطرف نمیکنه. شما درست کار باشی. دکتر امیرحسن افشار یک ایرانی میهن پرست بود، نه دولت مرد، درست کار بود نه دلسوز، و وفادار بود نه مطیع به ایران نه به پادشاهش. پادشاهش سمبل ایران و ایرانیت بود، او به پادشاهش خدمتگذاری نمیکرد، او به مملکتش، به میهنش خدمتگذاری میکرد. تو آقای بهنود به ولی فقیهت خدمتگذاری داری میکنی و مطیعی، تو آدم دلسوزی هستی، دکتر امیرحسن افشار آدم درست کار بود. اما اخباری که در این هفته هم همه شما شنیدید و دیدید،
در طول سه هفته گذشتم که دائم در موردش ما صحبت کردیم. شل کن صفر کن، شل کن صفر کن. آی ما غنی‌سازی میکنیم، غنی‌سازی نمیکنیم. دوباره میخوایم غنی‌سازی بکنیم، دوباره غنی‌سازی نمیکنیم. نه حالا یه خورده غنی‌سازی میکنیم، فردا نه یه عالمه غنی‌سازی میکنیم. این عدده و اینا رو مثلا بهش اهمیت ندید. من 3% میخوام غنی‌سازی بکنم، 5% میخوام غنی‌سازی. اینکه اصلا بین 3% و 5% تفاوتی وجود داره. 20% غنی‌سازی میکنم، 60% غنی‌سازی میکنم. اینا بازی هایی که مردم رو میخوان سر کار بذارن. میخوان شما سیاوشان ایران رو دنبال نخود سیاه بفرستن. داستان چیز دیگریست. داستان چیز دیگریست. نماینده آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میاد در تهران روز دوشنبه، اعلام میکنن که همه اون صحبت‌ها و قرارها و مذاکرات محرمانه، مذاکرات محرمانه ای که با این نماینده آژانس بین‌المللی اتمی ما داشتیم در روز جمعه، این بابا اومد اونجا نشست صحبت کردیم، مام جواد اینور میز نشست، قرارداد محرمانه امضا کردیم، روز دوشنبه دیروز اعلام میکنن اینا همه کنسل، متوقف شد. پروتکل الحاقی رو ما متوقف کردیم. حالا دیپلمات‌های خارجی میگن آقا شما اومدید یک توافقی رو امضا کردید، بعد خود نماینده وزارت خارجه‌تون میگه که مفاد توافق بین ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از سوی مقامات ذی‌ربط، یعنی وزارت خارجه و سگلی و شورای امنیت و محرمانه تلقی شده است. یعنی شما مردم غیر خودی هستید، هیچ وقت به شما نمیگن اینا اون روز تو اونجا صحبتی که کردن قرارداد امضا کردن که 3 ماه وقت بدن و آژانس انرژی اتمی هم بتونه بیاد و عکس نگیره، ولی بیاد ببینه، بازرسی بکنه. روز دوشنبه کنسلش کردن. اعلام میکنند از ساعت 12 شب دوشنبه چیزی به نام تعهدات فراتر از پادمان نداریم. اینا هم که ایرانگراییشون همینه، فقط کلمات فارسی استفاده بکنن، غیر از اون چیزی دیگری ندارن نشون بده. بنابراین اروپایی هم همه وحشت زده، سوال میکنن آقا چه شد؟ چیکار دارید میکنید؟ چرا با آتیش دارید بازی میکنید؟ ولی مهمترین مسئله در اینجا صحبتی هست که جنرال مکنزی انجام میده. جنرال مکنزی فرمانده نیروهای امریکایی در خاورمیانه، سنتکام، دیروز میره عمان که در اونجا از پایگاه امریکایی دیدن بکنه، ولی در واقع داره میره اونجا چه مذاکرات محرمانه امریکایی و جمهوری اسلامی تو عمان انجام میشه، همیشه تو عمان انجام شده. جنرال مکنزی میره اونجا و بعد در اونجا به خبرنگارا میگه که در ماه‌های آینده بسیاری چیزها رقم خواهد خورد. اصلا اهمیت ندید که مام جواد ظریف چی میگه، قالیباف چی میگه، سید علی چی میگه، برید در بیارید. منظور جنرال مکنزی از اینکه در ماه‌های آینده بسیاری اتفاقات خواهد افتاد چی؟ به همین دلیلی که من همیشه به شما جوانای ایران اینو تاکید میکنم، آگاهی و دانش شماست که شما را قدرتمند میکنه و این یک امر بسیار مهمیه، چون قدرت ایران ناشی از قدرت شما جوانان ایرانه و قدرت شما سیاوشان ایران زمین ناشی از یک پارچگی ملت ایران است و نور بر ظلمت پیروز خواهد شد. تا بعد.